آقای کرمانی خدا بیامرزه اون بود ما اینجا چیز نداشتیم راحت میرفتیم میبریم الان اینجا میبینیم تهران میان الان میبینیم از زمان سنجار آتش‌نشانی در چخون و تحقیق‌های زندگی دومی و کیمی و سواری و فلزی و چوبی و نوری و پادشاهان در دوران مختلف و کیفیت‌هایی که متناسب با تحقیق کرده و متناسب با سن اشکال مختلف مختلف و موجودی می‌شود. این چی نیست؟ دایی بوری قدیمی رو نگم و نامه‌هایی با خط و سیاق نشان. در ویترین شماره 8 نمونه‌هایی از مرثیه و تعزیه‌های جای مانده از قرون گذشته را تا به امروز مشاهده می‌کنیم. اول پاسپورت ویترین شماره 9 نمونه‌هایی از سکه‌های ایرانی متعلق به دوران ساسانیان، اشکانیان، ایدخانی و سکه‌های تعلق به عصر قاجار. در پایین این ویترین نسخه‌هایی از اسناد و مدارک متعلق به ادوار مختلف تاریخی و متعلق به جای خاک مازندران. در دیواره این سالن مجوزی از وزارت امور خارجه آمریکا و اولین پاسپورت ایرانی را ملاحظه می‌کنید. طبق غیر مقدم اشیای موجود در ویترین‌های این قسمت از موزه کندروس را به شرح معرفی نمودم. در ویترین شماره 1 و 2 این مجموعه نمونه‌هایی از قیچی‌های ساخت هنرمندان ایرانی از عصر صفوی تا به امروز را مشاهده می‌شود.
موجود بشریت. خاطر یه ذره فیلم گرفتن اومدیم اینجا. وای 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 وای. من نبینیم. تو نبین مثلا نیست. مرحله دوم ضبط صدا در ایران با درخواست ماکسیم پیک از مظفرالدین شاه برای اجازه و کسب فرمان ضبط آوای موسیقیدانان آغاز می شود که اول بار برای جلب نظر شاه 5 صفحه از او و درباریان پر می شود که فقط 3 عدد از آنها باقی است و آن 3 عدد شامل سخنان